سلام، به سرجی فلیکس خوش اومدیم. من دکتر انارن هستم و بیایم که کلی براتون نکته مهم دارم. خب امروز من میخوام بهتون اول یک توضیح مقدماتی در مورد گره جراحی بهتون بگم و بعد در ادامه میریم که براتون نحوه گره زدن جراحی رو بهتون آموزش بدم. گره جراحی که ما معمولا جراح بدون وسیله و دست خودمون انجام میدیم به دو دسته کلی تقسیم میشه، two handed one handed، یعنی یک دستی یا دو دستی. که در واقع ما چرا اصلا کلا گره جراحی یاد میگیریم؟ که بیشتر مواقع زمانی که داخل مثلا شکم، داخل محل‌های جراحیمون که تو عمق وجود داره، معمولا کار با وسیله و دستگاه و پنست و سوزنگی یه مقدار سخت میشه و یه مقدار هم سرعت عملمون رو کم میکنه. در نتیجه ما سعی میکنیم که توی جراحی از شیوه گره زدن با وسیله دست و بدون وسیله استفاده کنیم که دو دستی به این شکلی که ما هم از هر دو دستمون استفاده میکنیم، از هر دو نخ استفاده میکنیم برای گره زدنمون و 4 تا تایتل کلی داره که یکیش حالا کراسینگ، کراس کردن، یکیش اسکوات نات که در واقع شبیه زنجیر میشه، شبیه چین میشه، و شیوه تام داریم که با استفاده از انگشت شستمونه و یه دونه هم شیوه ایندکس یا همون انگشت اشاره داریم. تو شیوه گره های یه دستی چطور؟ تو اونا هم تقریبا میشه گفت همین منواله، یعنی کراسینگ و اسکواتش مثل همونه، ولی اونجا یه اسم داره به اسم فور فیگر یا همون شکل 4 انگلیسی و یکی هم کرچ ناتس که حالا قرار شد که یعنی تصمیم این شد که اول براتون گره های دو دستی رو آموزش بدم و سری بعد فیلم آموزشی گره های یه دستی رو براتون بذارم و فکر کنم براتون کاربردی باشه، خصوصا کسایی که حالا تو تر هستن، به عنوان پزشک عمومی میخوان جراحی کنن، اینترن هستن تو بخش ارتوپدی، ENT جراحی، و همینطور هم خیلی مفیده برای تمام رزیدنت های جراحی که میخوان رزیدنتی جراحی بگذرونن. تو سال یکی باید حتما این گره رو بلد باشن، دقیق بلد باشن، یاد بگیرن، چون خیلی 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 براشون کاربردیه. دیگه بیشتر از این حرف نمیزنم و میریم واسه اولین سری فیلم های آموزشی گره جراحی به شیوه دو دستی. بریم. خب بچه ها بریم واسه اولین گره دو دستی که میخوام بهتون آموزش بدم، گره جراحی دو دستی به روش ایندکس، یعنی با استفاده از انگشت اشاره. اون اینجوریه که در واقع دو طرف نخ رو میگیریم به صورت حالا تفنگی، حالا مثل شلیک، و بعد انگشت ایندکس و اشاره یا اشارتون رو میارین یه دور زیر نخ، بعد نخ سمت مقابل رو میارین زیرش انگشت اشاره به این شکل، و بعد مثل منقار یک پرنده میبندین، از این سوراخ رد میکنین و بعد این نخی که اینجا بود و از این سوراخ دوباره برمیگردونید به همین راحتی. این میشه در واقع گره دو دستی به شیوه ایندکس با استفاده از انگشت اشاره. یک بار دیگه هم براتون میزنم، حالا با تمرین میتونین ساعت عملتون هم ببرین بالا. این به این شکل صورت دو نخ رو میگیرین، یه دور زیر انگشت اشاره، این هم میاد زیرش، و بعد اینو میبندین که بتونین شست رو با وسیله در واقع به کمک انگشت اشارهتون از این سوراخ لوپ رد بکنین. باقی مونده نخو به انگشت شست تحویل میدین و دوباره از همون سوراخی که ایجاد شده دوباره برمیگردین. حالا بریم سراغ دومین شیوه گره جراحی دو دستی به شیوه استفاده از انگشت شست یا تام. تو این شیوه خب بازم مثل
سری قبل ما سر نخ به صورت تفنگی و شلیکی میگیریم و بعد اینجا دیگه قبلا این کار میکردیم، حالا 60 رو میاریم زیر نخ و بعد نخ مقابل رو میاریم اینجا میذاریم از روی 60 نوک منقار رو میبندیم، از داخل لوپ رد میکنیم، سر نخ رو بهش تحویل میدیم و دوباره همون مسیر رو برمیگردونیم. خب حالا من یه بار دیگه انجام میدم براتون. 60 میاد روی نخ دوم میاد روی 60، اینجا یه دونه لوپ تشکیل میشه، از رد میکنیم، نخ اضافهش دوباره همون رو برمیگردونیم و گره میزنیم. یک بار دیگه سریعتر انجام میدیم. به همین راحتی. مرسی. خب حالا میخوایم بریم سراغ کراس کردن نخ گرمون توی شیوه دو دستی. کراس کردن زمانی استفاده میشه که برامون محکم بودن در واقع نخ خیلی مهمه. مثلا وقتی میخوایم رگ رو لیگیت کنیم یا عضوی هست که برامون خیلی مهمه که این نخ باز نشه، شل نشه، ما شیوه کراس استفاده میکنیم. تو سیستم دو دستی خیلی بستگی داره به اینکه نخی شما میخوایم باهاش گره رو شروع کنیم، از رو رد بشه یا از زیر رد بشه. حالا من براتون مثال میزنم تو هر کدوم. اگه میخوایم حالا فرض کنیم این نخ رو اینجوری کراس کردیم، این نخی که میخوایم با این دست قالبمون باش گره بزنیم روی، تو این شیوه ما از همین شیوه انگشت اشاره استفاده میکنیم. این چی شیوه بود؟ دوباره براتون میذارم. اینجوری رد میکردیم، اینجوری نخ ما کامل کراس میشه. حالا اگه نخی که ما استفاده داریم میکنیم این از زیر رد بشه، یعنی در واقع اینجوری باشه، نخی که میخوایم گره بزنیم کراس کردیم و زیر افتاده، اینجا از شیوه 60 استفاده میکنیم و همین راحتی. این هم از کراس کردن نخ جراحیمون توی شیوه دو دستی. مرسی. شیوه بعدی و شیوه آخری که میخوام از شیوه در واقع روش گره زدن جراحی به شیوه دو دستی باهاتون کار کنم بهش میگن اسکوار نات، که در واقع به صورت زیگزاکی میشه، شبیه زنجیر میشه، حالت زنجیر میشه که براتون انجام میدم. میتونید حالا با تکرار ببینید و یاد بگیرید و با تمرین مهارت پیدا کنید. اونم به این شکله. وقتی که کراس میکنی اولین شیوه به این شکل و بعد به این طریق دوباره رو، دوباره انگشت 60 زیر، دوباره روی 60. همونطور که میبینید شبیه زنجیر شده.